خب بارون بزنه خیلی همه خانم تو گفت که ممکنه بارون ماشین بیارو که بین اوله با خطور بره ماشین هم بیارو خراب بزنه Also Halida. Çekil. حیوانات را از نیو بستانم آتی تو که بحثه من مگابش میداره قرص کنی Halida. Frans. قافلشم چون خیلی طولی چشه خیلی خانم من خواهرم دیروز یه حرفایی به من زد دیگه به من گفت که جلوی بهنام و احمد چیزی به خدیجه نگو بعد این دستگاه رو به من داد گفت ببر بده به خدیجه یعنی خدیجه خانم میتونیم امیدوار باشیم چون دیدم خواهرم گفت اون علائمی که خدیجه داره به نظر میرسه برای بارداری باشه نه خب خواهرم گفت که آره گفت که خدیجه گفت این موضوع رو فعلا از بهنام مخفی کن من برام تعجب کردم چرا گفتم بیام از خودتون بپرسم که چرا این موضوع میخواین از بهنام مخفی کنید مطمئن شم اگه مطمئن نشم شاید بهنام دوباره رویش از دست بده شاید منفی در اومد نه خب طبق این حرفایی که خواهرم به من زد گفت که مطمئن بود که این علائم مربوط به بارداریه خدیجه خانم باید خیلی خوشحال باشین اگه جواب تستتون مثبت بشه باید خیلی خیلی خوشحال بشین من مطمئن هستم ولی من مطمئن هستم که اگه جواب تستتون مثبت بشه خیلی چیزا میتونه عوض بشه بعد به نظرتون اگه مثبت بشه فراست چه عکس العملی میتونه نشون بده چون اون به نظر من تا جایی که من میدونم به خاطر این بود که شما بچه دار نمیشدین با شما بد رفتاری میکرد یعنی اگه اصلا
نبود. ببین، خودش با پدر من و مادر من و خانواده من مشکل داشت از اولش. از همون اولش با من مشکل داشت. الانم اگه تستم مثبت بود اصلا منو به نام دیگه فراست نمیشناسیم، چون از دورشو خط کشیدیم دیگه. یعنی شما مطمئن هستید که اگه جواب تستتون مثبت شد بهنام چیزی به فراست نمیگه؟ نمیدونم، چون حالا هم خودش ببین اگه خواست به مادر شاید بگید، به ذوق هر زده حال بشه. مادرشه. ببین خدیجه، شاید ذوق زده بشه، زنگ بزنه به مادرشون بهش بگه که شما خیلی عجله کردید ما رو به خاطر اینکه بچه دار نمیشدیم بیرون کردید. این حرفا الان بفهمه. به نظر من که ممکنه رفتار فراست تغییر بکنه. شاید. خب ببینید، چون که خواهرم گفته بود اینو مخفیانه به شما بدم، بهتره که فعلا جوابشو پیش خودتون نگه دارین. اگه خدای نکرده هم جوابش منفی شد چیزی به بهنام نگید، باشه؟ اگه هم مثبت شد خواستین سورپرایزش کنین، قبلش با من هماهنگ کنید که فردا سورپرایزش کنیم. باشه حتما. باشه، بلند شید من برم پیش بهنام اینا. باشه. ایچش نچینیمش خب یه اندازه بعد در بینیمش یعنی خیلی شومینش کنی تو؟ طوری نظر تمام. خدیجه کن کنم منو بالا شاید دستشویی خدیجه ماشین چی دوست کنید؟ چه کنیم؟ چی دوست کنید؟ روزه بودن؟ باشه در به حال فکر نمی‌کنم. سه تا ماتوشه. منم مش طبعا هسه تاش عشان كده مثلا منهم تاش عشان صدق چی گونی جرام خیزا ما خیزا چی دوشاشن رفتاش خیلی عوض و بیرن آمسیچه ها از دوش تلان رفتاش خیلی عوض و بیره خب خیلی هم داخل خشه اصلا بام حرف بزنه آمسیچه کوره لا نیستش فهم باش صحبت کنش خدیجه اشتم بنام خلي بس بتسيا محمد بگید خود دونو خیلی بس دوست داره خب من بو خب من به اندازه که مثلا خیلی توریسته خب من حسام خب یعنی فکر که مثلا به دلم میخواد من نگفتم تو دل میخوام مثلا خیلی خیلی میخوام بشه حالا بینی بینم اذا ناراحته بینی زیاد نگرانشی بهتام موزی نگو تو ببین نه احمد اصلا بهتام خودم هم میرم ببینم استور چی بیام تخم با خودم باش صحبت میخوام با حسین چی گفتم طوری نیسته خودم مثلا خیلی عزیزا آروم بگو احمد خدا بینی گو ای بینی میخوام داخل زندگی ته فراست که مثلا و همین جادو ضربه نخردم میگم میخواد دوباره وارد زندگی ما خود موسیقی تا ای بینی زیاد خیلی ناراحت زیاد چه والا اخر یه روز درست ناراحت بعدش
خدیجه های چیته؟ نه مطمئن حالت خوبه درده؟ ها حالا خوبه مراقب بود اون خیلی مخشن رو باشن تو رو نتیش کنم احمدوی ولی به بانم و تیگام بینم احمد مشکلی هم زمین دارم و تیگ چی که احمدوی احمد نه در همه چی نهست این مزانم فکر کرد 4 تا آها بیشه بعد قایم پوشو برن یه پوش هست و خورده اینا خوردی کنیم بعد 5 ثانیه به بروش بیارم زینه درستش کنیم خب برو با خیلی صحبت آره کنم ولی احمدوی این تلویزیون نیست یه قلیتی نمیشه تو همین یه خوب سیمان ساخت کنیم خب بیاش تا یه خود اینا ایچ نبریمش برو فعلا برو با خیلی صحبت کنم تو چه فکر عالی الان تا یه خود دست رایی با صاف کنیم نداریم زیام در سوال خانه مادر ها این بر ویوست به جلای Ja. هیچ دو برای یک دو نه آبش کن پوچولی خورد چی احمده دهن نصافی خیلی خوبی یه براش بکنیم یه سنی یه درخت بکاریم چه بکاریم میشه برن بشین راست کنیم چه موقعی چیزی احمده از همه فکرم بی یه صافش کنم یه تونه بر پسش کنم میخوای نصفش کنم دایدنی؟
لازم مطمئنم که موضوع مخفی که همه نگه تا الان هیچ رازی مخفی بین موتور نبیده خب هر چی دونستی مثل گفتم خب فقط من هیچ چیز نبیده مخفی نکردم من چی 2 روز اصلا از دوش تا الان سکینم رفت توضو بیره هر چند وقتی گام چه هیچ سیم نگی نه دلم فقط یه خورده حال داره این خراب خواستی چه دل لیستنه خدیجه وقتی چنون از هر گیریره کنی و چه ناراحتی بوی و خون شکی کنم نکنی یه وقت مثلا و نترام کار چه ساحه خوشبخته و نه اصلا اگه فکر کنی در کنارم خوشبخت نیستی خیلی زد خود چه اتفاقی هستی سیم نگی یعنی به خاطر بچه داری خیلی زد؟ نه خب خاطر چه نه؟ اصلا میتونم مجبوطی نیزی برم میتونم و باعث خود نهاره واقعا ما دیدی خیلی زد یه چی گم خب ایده اصلا نه نگه باشه خیلی زد صبح اول وقت صبح زی خب اگه آقای پراتور من اینو بخواه اگه هنو مخواه تو قرم شهر باشه رن میخوام صبح حتما برم پی دکتر الان ده هیچ قضیه سیم مهم نیست بغیر از خود خب خوش بگه اصلا ده حق نوری مخالفت کنی خب بخیر بگی نه هیچ همون خالی نبوده صبح هر کار مهمی داری اینی میشه کنار حتی خوام برم پی دکتر بیم نمیشه سوری اگه گفتن که هزینه زیادی بود بالاخره یه طوری پیش زوری کنم خیلی زن هر اتفاق یه طوری من تیه که قرض کنم چی کنیم بالاخره زور شکنیم فقط مدرم نیخواستم من اشارت بود من این حال روحی بود خیلی زن نبا اصلا نامیده بود ببین که الان چقدر بیننده حسن که دارن تونست سیلی کنم دارن یعنی اینقدر یعنی وقت علاقه دارن تونه دوست دارن به خاطر حداقل به خاطر همین بیننده این چه رفتار نکن نباید تیغ از زیخ داشتن نامید شکست بخریم زندگی درسته این بچه داری ای رو خب شاید سی هر کس اتفاق بیفته خواهمت خواهش کنه این چه رفتار نکنیم باشه وضعیت نکن خب اینطوری باعثی بود که بخوام برم کارت برس خیلی هیچ کار مده کار نیخوام فقط کسی مهمی کار چه کاری دارم باشه الان دست در نکن ولی برم کارت برای فعلا کار داریم برم میچی من نیستم تایتر خیلی به کار مو عقب است تا یه چند تنها بوم خوبه بوم حالا بهتریم بری اشکال نداره خوی رحم ولی یاد نره صبح حتما یاره باشه؟ باش
خدیجه خانم، خدیجه خانم، من نخواستم جلو بهنام چیزی بگم. چی شد؟ من که انتظار یه خبر مثبت داشتم. میشه چیزو به من نشون بدین چجوری شده؟ خدیجه لطفا نگران نباشین. خدیجه خانم، ببین به حرف آقا بهنام گوش بدید. خب فردا صبح برید دکتر. اگه هزینه این داروها خیلی زیاد شد چیز شد، من بالاخره موضوع رو با مادرم در میون میگذارم. خب ببین خدیجه، ببین خدیجه، باور کن شما یا بهنام اصلا با برادر من هیچ فرقی ندارید. از این موضوع مطمئن باشید. ببین خدیجه، من واقعا اصلا دلم نمیخواد تو یا بهنام ناراحت باشین، اتفاق براتون بیفته، چون من میدونم که شما تو این چند وقت چقدر سختی کشیدید. خب به حرف آقا بهنام گوش بدین. فقط برین دکتر. اگه ببینین چه خیلی زحمت دو روز نوبه ناراحته همش. باش حرف نزده. بتسلو این پامپ دینا بود. مطمئنم یه اتفاق یه چیزی بس خیلی دقیقه نیست نمیشه خواست ساجد واسه من خواهم برم باش حرف بزنم. سمت خودش هلا بقى انا ده هلا بقى مرات خشت ناوو عشان التراب وري
تمام برادر ده آن برام باشگاه براست من برام سری بگم برادر دقیقا با خود صحبت کنم موش کنم به قسم جام میگیرم نه سوی هری تو اون خیلی بس براتش هیچ ها چی بی؟ بیمش میدست دیگم چی؟ دیگم چی میدست؟ من نبود برسه با بریز بریز بخوام بریز من انصته بریز با بریز با بریز بریز من هات یه دقیقه بریز بینو انا نکنم بینو خبری داری؟ برام سوز بمونه؟ نه بتنم خبر دار بینو؟ تو چه کار بدون دوست انجام میدی؟ انا باتم داری رفتارت چنه؟ چه تنه؟ الان تصدق الان مشکلت چنه؟ الان مشکلت چنه؟ خود صدق الان تصدق الان مشکلت خواستم سپرایزش باتنم باتنم داری به روی خود ضرب بزنی و فکر خود نیستی دقیقه تو انا باتنم الان دلیل یه مثلا حال بدی چنه در روزه دونی بینام تقنانی جرانت بری بشی دقیقه بری دقیقه من تست بری بشی کار بود بری بشی دقیقه بری من خود صدق مشکلت نه صدق خب خب چه کردی ولی الان تست سرم نفید خب من فکرم خب تمام برم ما یه همه مدت باردار بینم اما دیگه راحت نیست چه فکر کنی خلیفه خیلی الان سرده. سلمو حتی بنا حرفتون منو با بنا صحبت شد در دو موضوع چه موضوعی بیایم من بنا خب چیزی تنی که خلیفه چیزی حال خراب بنا وانا تقن جرانت فیش نکن من یک تا درزو باز سب باز سب چقدر سب شدی شاخ تازه روسی شدی سب کو تا پیلیتی دست باشه پرتنی من تو جور خطا مشکلتون حل یه آدمی که صبری کنه ویدیو به دستش خب اون آدم واقعا دوست کشش یه جایی هست وقتی ایما هیچ ناریم چی خیلی وقتی حتی ما بنا با هم بریم کاریری اصلا نیو بود نیست خلیزن نیبو نوریم نیبو سنه هیچی نشد نیبو نیست شما تلاش کنید منی که بچه خوام منی که بچه احمد ایما خیلی تلاش شد فعلا که ما تمو یه جای کم کاری کردیم یه جای کم نه بنا خوشتنا ولی ما باشم ده نفریم یعنی ما ده نفر نیتیم خرج یه زینی نداریم میتونیم مثلا پیل دوا دکتر تن نداریم ها خالی که ما نیتیم این همه صبر کردی گوش بید این همه صبر کردی این مدت هم روز این سال نو 20 سال دیگه یه ماه دو ماه آخرش غیبو خیلی هم بس 10 سال من ایشون بالای 3 سال تا ارسال بزنن درسته ولی در شرایط نمیره من شرایط چطوره؟ احمد بنا نه با خیلی صحبت دیگه خیلی زن درخواستی برای آقای فاطمه بدم ماشینه با ماشین تا باشه لبا نوشی گم این بخش ناراحتی دیگه مصیبتی ما مخواد گم الان بناشا قبل اینکه ما تلاش نترسیم بنا قبلا خصوصا الان پشتش ما باشم یعنی ما دو نفر نیتیم خرجش درون میتیم مثلا پیجه دوست رفتن ما درونی بگین هم یه هم صبر چه دیر نیتم
مردم 4 سال 5 سال عروسی کنن بس نیانه خریده یه سال عروسی کن بس خام باید صبر کنی tamam رفت یه وقتا میشه باید صحبت کنم دیگه در مورد بوزخ تخیزی باید صحبت آیا اپراتور میبینم سر زاده منتظر تا کاری با بینام نداشتیم با صبح بزن خمره قهوه با تو نوبه بیا بریم بیشتر عندي خانده بالای جدیدی است بیا آقای پاترم شما برین همراه برین کام همراه گوش بیا بریم